invite His Excellency Emomali Rahmon, President of the Republic of Tajikistan, to address the Assembly. محترم جناب رئیس، محترم جناب دبیر کل، خانم‌ها و جنابان، نخست می‌خواستم به دبیر کل سازمان ملل متحد برای تشبث تشکیلات سامیت آینده و دعوت برای اشتراک در این همایش مهم عزیز سپاس نمایم. ما سعی و تلاش‌های هماهنگ‌سازانه پیمان به خاطر آینده نمایندگان آلمان و نمیبیا را بلند ارزیابی می‌نماییم. این نشست برای بررسی مشکلات تغییریابی اقلیم، حفظ سلامتی عامه، رفع کمبزاعتی، وضع زندگی زنان، تحصیلات فراگیر و دیگر مسائل گلوبالی باز یک امکانیت مناسب را فراهم آورده است. مسائل وابسته به خلع سلاح، نظارت اسلحه و خفف تهدیدهای معاصر به صلح و امنیت همانا توجه جدی ما را تقاضا می‌نماید. مطرح گردیدن مشکلات آب و اقلیم در سند نهایی این سامیت ضرورت ادامه عملهای تأخیر ناپذیر کشورهای عضو و دیگر طرفهای منفعت‌دار به خاطر تأمین نمودن آینده آسوده و آرام برای نسل‌های بعدی ثابت می‌سازد. روند تطبیق 10 ساله بین المللی عمل و برای رشد استوار سالهای 2018 2028 یکی از نمونه‌های روشنی تلاش‌های پیوسته ما در این جاده می‌باشد. حاضرین گرامی، قبول گردیدن پیمان به خاطر آینده از نتیجه این سامیت به شرایط راست می‌آید که در منطقه‌های گوناگون سیاره میلیون‌ها نفر مردم آسایشته و خفف و تهدیدهای گوناگون امنیتی دچار شدند. جامعه جهانی می‌تواند تنها توسط مکالمه و همکاری سازنده در پیدا کردن راه‌های رفع خطرهای معاصر کامیاب گردد. تحکیم و توسعه همکاری‌ها، جهت رسیدن به هدف‌های رشد استوار از اقدام‌های مشترک در راه تأمین صلح و ثبات پایدار وابستگی به‌واسطه دارد. از این لحاظ ما در سطح جهانی اندیشیدن تدبیرهای مشترک را با مقصد پرزور کردن همکاری و همیاری برای تأمین امنیت فراگیر مهم می‌شماریم. تاجیکستان به صفت کشور میزبان روند دوشنبه آید به مبارزه بر ضد تروریسم از درج گردیدن این موضوع در پیمان در برابر دیگر موضوعهای کلیدی استقبال می‌نماید. ما از نقش کلیدی و هم آهنگسازی سازمان ملل متحد در این جاده جانبداری می‌نماییم. خانم‌ها و جنابان، امروز ما شاهد افزایش نزاع‌ها در مناطق گوناگون جهان هستیم که صدها هزار تلفات جانی را میان اهالی آسایشته در پی دارد. مراقبت دولت‌ها را ضرور است که اطراف هدف‌های عمومی با مقصد تأمین صلح پایدار در تمام کره زمین و خاتمه بخشیدن بر رنج و عذاب آدمان بر اثر جنگ‌ها و پیامدهای دهشتبار آنها متحد شویم. وقتی آن رسید است که ما از اقدام‌های مؤثر برای تقویت نقش اساسی سازمان ملل متحد در حل نزاع‌ها و برقرارسازی صلح و ثبات در سیاره کار بگیریم. در رابطه با این پیشنهاد می‌نمایم که توسط قطعنامه مخصوص سازمان ملل 10 ساله تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده قبول کرده شود. همزمان با این ضرور می‌شماریم که سازمان ملل متحد و نهادهای آن اینچنین مؤسسه‌های بین‌المللی و منطقوی مالیوی در هماهنگسازی تلاش‌های جامعه جهانی با مقصد رسیدن به رشد استوار اقدام‌های فعالتر و راه‌اندازی نماید. اطمینان دارم که سامیت امروزه برای بررسی عمیق و حل مشکلات جهانی معاصر زمینه مناسب خواهد گذاشت. از توجهتان سپاسگزارم.